صد مهر و وفا میان دوستان باشد، دوستان مرا خدا نگهبان باشد. امیدوارم که هر کجایی باشید سلامت و سربلند باشید. اکنون که عید رمضان فرا رسید، پیش از همه تبریکاتی با جان و دل خود را از ملک غریبستان به ملک تاجیکستان به همه یار و دوستان و به خویش و تباران و به حق و همسایگان، به مردم مهنتکش و تمام غریبان، به امت محمدی و کل مسلمانان میخواهم برسانم. عید مبارک. خوش و خرسندی کنید، چون که امروز عید ماست، نه عید یهود و نصاراست. مصرع‌هایی هست که تعلق به همین روز دارد و با شنیدنشان خیال شخص را به عالم کودکیش میبرد. این هم باشد. عید نو مبارک، کلچه‌هاتان قطارک، یک تخمک حوارک. عجب دنیایی بود ایام کودکی. نورسیمان در دبستان و سر و صحرا گذشت، گاه سیر و گاه گشنه با دویدن ها گذشت. عید سید رمضان مبارک. السلام علیکم و رحمت الله. Eid Saeed, let's enjoy this happy day.